تنیت گفته به شما عمری دراز. خدم های شاه بین سن خیر مقدم میگیم، خوش آمدید میگیم. مرحمت به این تخته که آراسته شده است، خواهش میکنیم گذشته چای خود بگیریم.
شاه به انسان خیر مقدم میگیم خوش آمدید میگیم مرحمت به این تبته که آراسته شده است خواهش میکنیم گذشته چای خود بگیرم با تمنیاتی از صمیم قلب برآمده من شما تبریک میگم. نوروز یکی از حالت‌هایی شد که امروز ما را جمع آورد. باور کنین وقتی که همین نقشه در سرمان زد همین گروه کاری که امروز در تشکیل کردن همین یک معرکه خوب سهم داشتن من باور کنید من گمان کردم که توی درجه تشکیل کردن نمیتونیم. گپ راستش کلکتیو مایده یکمش کلکتیوی که تجربهش در همین سهم کمتر برای همین ما تکیه کردیم. من گفتم که بچه ها بین یک کاری کنیم که ساخته نباشد یا خیلی کنیم که یک چیزی صمیمانه بروید یک چیزی عادی ای خدمت بروید. ما ای آسمان ستاره یا اون کسا وعده نکردیم لیکن باور کنیم اینمی آسمان گرفتیم ستاره را گرفتیم. من راحت کردم من کیفیت بردم من از اون سطح تشکیلی که امروز گروه کاری امروز نفره که در بری ما بودن در تشکیلی همین کار سهم داشتن باور کنین یک آفرین تحسین هم اینامی همه شما میگم. بیا یک قرض برای همین نفره که کار تشکیل کردن بزنیم. بعدتر وقتی که ما کمیته تدارکات مجلس داشته میگذراندیم باور کنین فکر کردیم که کدام نمودی آزمونه تشکیل کنیم. آزمون اعلان شده که بود آزمونه خیلی خوب اعلان شد. ما از آزمون نوروزانه اعلان کردیم. ما یکمش پختنی مثلا خوراکایی که در سطح هر یک خانواده دسترس است. منتو را کی نمیدونه؟ همه میدونه. خب سمبوسه کی نمیدونه؟ همه میدونه. او چیزی که مثلا با خمیر میکنن و مثلا یک هنری زنانه است کی نمیتونه؟ همه میتونه. یا رقصی ایدانه کردن همه فکر میکنن که میتونن. برای همین آزمون اعلان کرده مرکز سلامتی که دهات شعبه های یاری تعجیلی منطقوی سهمی خیلی خوب هم داشتن. مهم برای ما یک چی بود که خواهشی کلان داشتن. زنگ میزدن بپرسیدن زنگ میزدیم یکون چه میگفتیم اپا با فکرم دالیمش یکون نزدیکی 30-40 بلنده یا پوچوکه پاکم وعدش کنید یکون جو برای دام گیرن. تجلیل و برگزار نمودن جشنگیری عید نوروز 2017 در مؤسسه یاری تعجیلی سرفراز کرده می شود دیلویف سفربک. نفری دیگه با همین متن سیفالله و زینورا دسته چورتپا بود. یک قرصک برای دسته چورتپا.
تبریک بکنیم شما. برای غالبیت از روی نامیناسیون مانتوی بهترین در آزمون نزدیک ده و برای غالبیت از روی نامیناسیون سامبوسه بهترین در آزمون نویایی بخشیده بند ای سروسی مگی نغلطی نیتید که پیچه چقدر پاسی بسیره تبریک شما. Anne kudaveki nagati. خدمهای شاه باینسان خیر مقدم میگیم خوش آمدید. ما قرباندانی ساحه تندرستی تیپ ناحیه رودکی امروز در اینجا جمع آمدیم که تا که در گرد هم نشسته یعنی نوروز خجسته را قید گیریم جشن گیریم و اینچنین ما بسیار خوشحال شدیم که یعنی با اساس با همین مثلا یک جمع آمدن ما مقصد ما در آن بود که امروز رو یعنی این سال را جناب عالی محترم پرزیدنت کشورمان اساسگذار صلح و وحدت ملی امام علی رحمان این سال را سال جوانان اعلان کرده بودند. از این خاطر یعنی جوانان امروز ما برای جوانان کوشش به خرج داده ایستاده‌ایم که تا که مثلا همین نوروز خود را در تمام دنیا پخش کرده یعنی در آن همین دولت آسایشته صلح خود یعنی مثلا امید تجدید نماییم. خب درباره انها در اینجا کدام خانی نوروزی عبارت از 7 تشکیل شدگی بود بعداً آزمونی کدبانو میگن آزمونی میانی مؤسسه‌های تندرستی دایر شد که بهترین صاحبی افتخارنامه خیلی شد. یعنی در اینجا بسیار آزمون ها رو ما به نظر گرفتیم تا که در اینجا آزمون هایی بودن بین مثلا هم زن ها هم مرد ها که گوشتین از مثلا میگیریم گوشتین بانکشی انا رقص و بازی ها بودن مثلا در اینجا که خوب یعنی اشتراک کرده بودن و اینچنین صاحب جایزه ها گشتن صاحب مکافات ها گشتن و بسیار همین براه مانده خوب براه مانده شده بود و بسیار ما میندار هستیم که چونین مثلا آزمون ها رو برای ما برای جوانان تشکیل کردن. خب درباره 7 مثلا از چند و عبارت درباره مو تشکیل خانی نوروزی 7 یعنی از 7 و از 7 عبارت می باشد که این هم باشد از دوران قدیم با ما تا این دم آمده رسیده است و این چنین از 7 در این